پستی که فعلا بالا کردگی هستند در وطن ما و شما، انشالله با کمک الله عزوجل او را پایان کرده و این بیرق توحید، او اسلامی که در کله تو پف شده او اسلام سیاسی است، به خاطر فریب دادن تو در کله تو پف شده. او اسلام ازبکی است که سمرقند و بخارا را از پیش تو بگیره، او اسلام افغانی است که خراسان را از پیش تو بگیره، او اسلام قرقیزی است که وارخ از پیش تو بگیره. ببینین یک نکته را من وقتی من میگم اسلام سیاسی، هدف من چی است؟ اسلام یعنی شیوه زندگی کردن به شکل بسیار درست و با استاندارد بسیار بالا. اگری مثلا دوستی باشه، اگری رفاقت باشه، اگری مثلا رابطه بین زن و شوهر باشه، اگری رابطه بین اعضای خانواده باشه، اگری مثلا رابطه بین دو دوست، دو تاجر، دو همکار، دو شریک، یا مثلا در بیرون از در اجتماعی بیرون باشه، یعنی به شکل و استاندارد بسیار بالا بر تو درس داده که اینی طرز العمل، اینی گفتار، اینی کردار، اینی اخلاقت، اینی دیانتت، اینی صداقتت، اینی راستی. اسلام درس سیاست هم میته. اسلام در بخش سیاست سکوت نکرده. در اسلام سیاست هم است، در اسلام تجارت هم است، در اسلام نمیدانم بسیار مسائل است. اما بحث وقتی من میگم اسلام سیاسی، هدف من چی است؟ هدف من این نیست که سیاست در اسلام سیاسی با سیاست در اسلام دو چیز متفاوت است. اسلام سیاسی یعنی که یک افغان ادب در میان کون ناششته افراطی بیریشه و بینسب آمده تاجیک میکشه به نام اسلام. درست است؟ از این بیناموسا، همی کسایی که با اینا گپ میزنن، از اینا سوال میکنن و از اینا توقع دارن، یکی از اینا یک دفعه از اینا سوال نمیکنه از این افغانا کو افغان بیناموس و ناموس فروش، تو که میایی تاجیکا را میکشی، تو که تاجیک را مرمی باران میکنی در حالتی که اسیر است. امی درس اسلام که داده شده، پیامبر ما درباره حکم احکام جنگ، درباره جنگ تمام شرایط جنگ را گفته که در جنگ چطور یعنی جنگ صورت بگیره، همه چیز را گفته. اسیر را شما حق ندارین بکشین، و در و دیوار و نمیفهم درخت و نباتات و حیوانات حق ندارین ضرر برسانه. ایره بگذار که تو بکشیش. عبادتگاه مثلا ای که مسجد باشه، کلیسا باشه، نمیفهم بت پرستی باشه و هر چیز باشه، حق ندارین اونا رو چی کنین؟ تخریب کنین. ایره من نمیگم، ایره پیامبر خدا میگه. ریش سفید، زن، طفل، اینا رو حق ندارین که آزار اذیت کنین، اینا رو حق ندارین که از بین ببرین. کسایی که اسیر میشن، اینا رو حق ندارین شما برشان ضرر برسانین، اینا رو حق ندارین از بین ببرین. درست؟ نه تنها که اینا را حق ندارین از بین ببرین، بلکه اینا را باید به شکل بسیار درست و انسانی با اینا رفتار میکنین. از همون غذایی که شما میخورین بر از اینا باید بتین. درست؟ کسی که در مقابلش میجنگین و مستقیم او هم با تو جنگ میکنه و تو هم جنگ میکنی، اسیر نشده، خود تسلیم نکرده، وقتی او را از بین میبری حق نداری که با مرده از او چی کنی؟ بازی کنی. و اگر شخص نمرده، زخمی است، باید چی کنی؟ او دیگه توانایی جنگ را نداره، زخمی شده، از بین نرفته، زخمی شده. حق نداری که بالای سرش بری به سرش با گلوله بزنی که نه دیگه تو نیم جان هستی، من تو را بیخی از بین میبرم. نه، او دیگه زخمی شده، یعنی که مساوی به چی میشه؟ به اسیر. با او رفتار چی است؟ مثل که رفتارت با اسیر است. خب این مسائل را افغان بیناموس و شیطان صفت و برادرای شیطان که شیطان در انتظارشان است این گپا رو میفهمن؟ نه، بر از اونا فقط یک چیز معیار است، افغان والی. اینی را من میگم اسلام سیاسی. در زبان میگم مسلمان هستیم، الله اکبر، بیرق بالا کرده، بیرق سفید دو نشته کرده، لا اله الا الله محمد رسول الله. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه 4 تا ادب در میان کون ناششته و افراطی را فریب بده. درست؟ اینی را میگن اسلام سیاسی. به این شکل در سمرقند و بخارا ما را زیر نام اسلام سیاسی کشتن و امروز هم ما را
ترک و قفقاز و نمیدانم کی و کی و کی و کی زیر نام اسلام سیاسی ما را فریب میده. بس کنین. شمایی که فریب خوردین و فکر میکنین که به نام اسلام و به نام قرآن و به نام حدیث شما اگر ای را ادامه بتین به می شکلی که ادامه میتین شما وارد جنت میشین و نمیفهم بهترین زندگی در دنیا نصیبتان میشه، فریب خوردین. برادر من، خواهر من، او دین اسلامی که تو را بیدار نساخته، تو را هوشیار نساخته، تو را با هویت نساخته، تو را یک انسان مهربان نساخته، تو را یک انسان نساخته که متوجه زمینت، متوجه ناموست، متوجه عزتت، متوجه هویتت، متوجه تاریخ و تمدن درستت نباشی، متوجه باش که مطمئن باش که او اسلام را درست نفهمیدی. تو اصلا نفهمیدی کدام اسلامه. تو رفتی اسلام افغانی را یاد گرفتی، تو رفتی اسلام ترکی را یاد گرفتی، تو رفتی اسلام نمیفهم قفقازی و کجایی را یاد گرفتی. برای نزید دایره افراطیت، برای نزید دایره دروغ و چال و نیرنگ و نمیفهم افغانیت، برای امروز ما را میکشن به نام تاجیک. امروز معیار کشتن تاجیک بودنش است. امروز معیار کشتن تاجیک زبان پارسیش است. و تو تاجیک ادب در میان دور از تاجیکای با هویت و با ناموس، تو تاجیک بیناموس در پشت 4 تا افغان بیناموس به نام ایاز نیازی، به نام ظاهر دایی، به نام مجیب الرحمن نمیفهم بیناموس و شیطان صفت و طالب صفت میدهی و اینا را نمیفهم شیخ الاسلام میگی. آیا تو کثافت از دین با خبر هستی؟ آیا تو میفهمی که معیار دین و معیار مسلمان بودن 4 تا مولای ادب در میان کون ناشسته نیست؟ آیا ایره میدانی؟ آیا ایره میدانی که در زمان پیامبر کسایی بودن، خوارجی بودن، یا بعد از وفات پیامبر گروهای پیدا شدن، خوارج پیدا شدن که دین را دروغ میگفتن، می آمدن حدیث میگفتن، می آمدن قرآن قرائت میکردن، تلاوت میکردن، اما مردم را فریب میدادن. مردم را به کشتن برابر کرده بودن، مردم را در یک حالتی رسانده بودن که همگی در وحشت بود، در دهشت بود. مردم را به نام اسلام میکشتن. اینا بهترین نماز میخوانند، بهترین قرآن میخوانند، بهترین حدیث برای تو میگفتن و قرآن را برات با تفسیر برات میامد تشریح میداد. اینا کسایی بودن که حرف از قرآن میزدن، حرف از حدیث میزدن، اما در مقابل پیامبر خدا استاد میشدن، با پیامبر خدا دشمنی میکردن. پس چی باعث شده که تو امروز در قرن 21 در قرن فتنه و فساد تو آمدی و فریب از این مسائل را خوردی؟ اسلام جان درباره پنجشیر برای ما بگو. خاک در سر اسلام، خاک در سر پنجشیر خون میباره. تو برو ساتیری کو. در خراسان تاجیک میکشن، تو برو ساتیری کو. تو برو گفته یگان تا رهبرت ظاهر دایی را بساز. تو برو ناموست به ظاهر دایی بته. تو برو ناموست به نمیفهم انصاری بته. تو برو ناموست برای 4 تا مولای ترکی و قفقازی بته. پنجشیر چی میکنی؟ خراسان چی میکنی؟ تاجیک چی میکنی؟ تاجیک کافر است کلش. تاجیک کافر است. تاجیک چی میکنی؟ برین تاجیک بکشین شما. سر از صبح بخیزین در تاجیکستان تاجیک کشی کنین. نه اسلام جان ولن ظاهر دایی بسیار خوب ملاسته. ادب در میان تو هم گو خوردی، ظاهر دایی هم گو خورد. و میخوایم که در آخر صحبتهای خود تمام میکنم. از بعضی واژه‌های مجبور شدم استفاده کردم، مرا ببخشین، معذرت میخوایم. من میفهمم که خواهرای عزیز در برنامه هستن، مادرای عزیز امکان داره که صدای مرا میشنوند در برنامه باشن و برادرای عزیز، ما باور کنین که من علاقمند از این نیستم که حتی اندکترین واژه‌ای که در او ادب انسان زیر سوال بره، اخلاق انسان زیر سوال بره، من از او استفاده کنم. اما بعضی اوقات انسان مجبور میشه.